نه باشی آجی را نه باشی آره 420 تا سارو برداشت نه سرو مدل داره عکس های نمایندگی های ترکیه است خانم. برو داخل خانم باب تو هرات خانم 70 تومنه باب تا گپ های 70 تومنه خانم خانم باب تا گپ ها مایرا اسم قیمت شد 20 زنانه مردونه 20 مانتو پالتو بالانی طبقه بالا خانم پالتو طبقه بالا مانتو پالتو بالانی صبح خوش خانم اینم چه؟ زلت بود آخه زن و دخترونه آها راجع مشکل خاصی ما ندارم همین از اسب کیلو بیایی برای بازار عراق دو خانم اینا رو درچه
خیلی برگردید بازار فرش اینو گوش دادیم از سنتی والی به خدا بدون غلط دست رو آقا مفیامون علا تو بفرم لباس زیر حرات شد حاجی اعلام شد چیه؟ آزوره چاله یارمون خانم 15 حالا همین مسیر تقریبا ما میکنیم میریم بالا. ما از اون بریم بالا. اصلا خیابون بریم. تقریبا دیگه صبحهاش هم بگیر
زینه بگم به جلسه نه آخر عمرم ها آخه نقشه کشیدن اینا یا نه خانم آقا